سلام عرض کنم خدمتتون با جلسه 21 از آموزش رویت معماری در خدمتتون هستم. در این جلسه قصد داریم نه تنها این جلسه بلکه در جلسات بعدی هم این روند ادامه داره و می‌خوایم در مورد فامیلی ها با هم صحبت کنیم. در حقیقت فامیلی ها تشکیل دهنده هسته اصلی رویت هستن و مهمترین آیتم توی رویت هستن. در حقیقت میشه بگیم رویت بدون فامیلی بی‌معنی هستش. خب امروز که قرار شروع کنیم میخوایم مختصری از دسته‌بندی فامیلی ها من به شما توضیح بدم. این جلسات ممکنه توی مثلا همین جلسه 21 ممکنه توی چند تا ترک به شما ارائه بشه و برای اینکه زمان آموزش ها خیلی طولانی نشه. اما قبل از اینکه بخوام آموزش رو شروع کنم، اگر ویدیو ما رو در یوتیوب تماشا میکنید خواهشمندم ما رو سابسکرایب بفرمایید و ویدیو رو لایک کنید و اگر ویدیو رو در آپارات تماشا میکنید کانال ما رو دنبال کنید و ویدیو ها رو لایک بفرمایید تا حامی ما در ادامه روند ضبط این آموزش ها و این مسیر باشید. طبق معمول من وارد پاورپوینت میشم در ابتدا. خب ببینید قراره یک معرفی از دسته‌بندی های فامیلی در این جلسه با هم داشته باشیم. میخوایم در مورد معرفی سیستم و لودیبل فامیلی صحبت کنیم. ببینید فامیلی ها در رویت به دو دسته تقسیم میشن. یکی بهشون میگیم سیستم فامیلی و به اسم میگیم لودیبل فامیلی. من اینا رو در یک نوتپدی میذارم چون باشون کار داریم. پس ببینیم ما یک سری سیستم فامیلی داریم و یه دسته لودیبل. البته بریم ما 3 دسته داریم، من فعلا 2 دستهشون خواهمتون توضیح بدم، دسته سوم فامیلی ها رو هم به شما توضیح خواهم داد. پس یه دسته داریم سیستم فامیلی، یه دسته داریم لودیبل فامیلی. چه فرقی با هم داره؟ ببینید هر چیزی قبلا هم بهتون گفتم توی رویت جزء فامیلی ها محسوب میشه. من اینجا رویتم رو باز کنم، یک تمپلیت معماری رو برای شما باز کنم. برید در اینجا دیوار، آیتم دیوار، آیتم سقف کاذب و کف جزو در حقیقت آیتم های سیستم فامیلی هستن در تب معماری. سیستم فامیلی به این معنیه که شما نمیتونید در اون تغییراتی ایجاد کنید. مثلا وقتی یه دیوار میکشیم نمیتونیم شکلش رو مثلا بیایم بکنیمش مثلا تو شکل یک برگ گل یا مثلا شکل یک مثلا صندلی به دیوار بدیم. این یه خط نهایتا یک دیوار صاف یا یک دیواری مثلا دایره شکل یا دیوار مستطیل شکل یا به حالت آرکی برای ما یک دیوار رو ترسیم میکنه. سقف ها به همین صورت، سقف کاذب و کف ها هم به همین صورت. اینها جزء سیستم فامیلی ها هستن. خب من در بخش معماری بهتون گفتم دیوار، سقف کاذب و بعد کف ها گفتیم این 4 تا آیتم جزء سیستم فامیلی ها. گفتیم دیوار تنوع نداره، در حقیقت همون حالتیه که وجود داره، 4-5 حالتی که میتونید باهاش ترسیم کنید و دیوار وجود داره یا برای سقف و سقف کاذب و کف. اما لودیبل فامیلی ها رو براتون یک مثالی بزنیم. مثلا شما میرید توی رویت یه دونه صندلی لود میکنی یا یه در لود میکنی، انواع درب رو میتونی لود کنی. لودیبل فامیلی ها مثل بلاک های اتوکد هستن که شما میتونید تو هر پروژه‌ای لودشون کنید و از اونها استفاده کنید.
اما مثلا یک دستوری مثل پلیلاین رو شما نمیتونید تو اتوکد مثلا که خب من این دستور پلیلاین رو مثل یه بلاکی برم تو یه جای دیگه استفادهش کنم. نه، اونها دستورات سیستمی هستن. خب بریم در مورد یه مقدار در مورد دسته دوممون لودیبل فامیلی ها با هم صحبت کنیم. ببینید درها گفتیم جزء لودیبل فامیلی ها هستن. شما در لود کنید، در یه لنگه، دو لنگه، در شیشه‌ای، در نمیدونم پارکینگ، در مثلا ضد سرقت یا مثلا در اتوماتیک و غیره. پنجره ها به همین صورت، پنجره‌ای که میتونه دو طرف ثابت باشه، یه طرف باز شده باشه، پنجره حالت نایت داشته باشه، پنجره‌ای که شیشه‌ای باشه، پنجره‌ای که یه تیکه شیشه‌ای نباشه، یه تیکه شیشه‌ای باشه. حالا هر مدل پنجره‌ای که دلمون میخواد رو میتونیم لود کنیم. کامپوننت ها که قبلا هم توضیح دادیم، پلیس کامپوننت در حقیقت هم مبلمان ما هستن. میتونه میز باشه، مبل باشه، صندلی باشه، گلدون باشه و هر مبلمانی، فرش باشه، هر چیزی که شما فکر کنید رو میتونید با پلیس کامپوننت روی پروژه‌تون قرار بدید. پس قابلیت لود شدن دارن. کالم ها به همین صورت شما میتونید یک ستون ها، انواع ستونی که دوست دارید رو بکشید، بیارید، لود کنید تو پروژه‌تون و ستون لود شده‌تون رو اینجا تنظیم کنید و ترسیمش کنید. خب این مثالی داشته باشم، من این دیوار رو اول برای شما ترسیم کنم، یه دیوار، و توی این دیوار یک در رو ترسیم کنم. حتی در آیتم ها رو جلوتر هم برم و در مورد این در صحبت کنم. من در مورد سیستم کرتین وال هم بهتون بگم. شاید بگید که کرتین وال که دیواره چطوری لودیبل فامیلیه. ببینید من با دستور وال یک دیوار شیشه‌ای رو از شما میکشم، یا تو محیط تریدی دیوار به این شکل، حالا من شیدرش کنم ببینید. به این حالت شما ببینید از شیشه و یک فریم تشکیل شده. ببینید توی این دیوار فریم من قابلیت اینو داره که من با ادیت تایپ براش پروفیلی رو لود کنم. مثلا خودتون اگر پروفیل این با یک پروفیل سی باشه، سی شکل باشه، اپلای، اوکی. ببینید الان این عوض شد. خود دیواره یه سیستم فامیلیه، ولی در حقیقت شیشه و فریم دیوارهای کرتین وال خودشون لودیبل فامیلی هستن و سیستم فامیلی در حقیقت نیستن. بخاطر همین ما کرتین وال ها رو جزو لودیبل فامیلی ها میاریم، چون شما میتونید بریم پروفیل رو توی فامیلی ها قبلا هم با هم دیدیم، توی متریک پروفیل دوباره حالا اون پروفیلی که میخوای و شکلش رو ترسیم کنی و بیاری اینجا اختصاص بدی به پروفیل در و پنجره. خب من مثلا اینجا نگاه کنید، من این پروفیل انتخاب میکنم، برمیگردم و روی حالت خودش دیفالتش سیستم مولیون پروفیل به صورت مستطیلی قرار میدم و این رو شما میبینید یک حالت مستطیلی، پروفیل مستطیلی شکل. پس این پنجره ها و دیوارها توی این حالت قابلیت تغییر دارن. نرده ها خودش ترسیمش یک حالت سیستمی داره، اما خود نرده یک حالت لودیبل فامیلی داره. شما میتونید هر مدل نرده ای رو که بخواهید، هر شکلی که بخواهید، در فواصلی چه شکلی داشته باشه، چند تا اینجا نرده افقی داشته باشه، فاصله ستونهای قائمش هستم چقدر باشه، تمام اینها رو میتونید تعیین کنید و اون شکل نرده‌ای رو که دوست دارید داشته باشید. در مورد رمپ ها و پله ها به همین شکل. حالا اینکه رمپ چرا شما میگید خب رمپ که یه رمپه چه فرقی میکنه، چرا جزء لودیبل فامیلی ها قرار میگیره، جلوتر بهتون توضیح میدم. و پله ها، خود دستگاه پله رو
من باش کاری ندارم. بذارین شکلش دندتون توضیح بدم. ببینید کف پله های من، پیشونی پله های من، ساپورت پله های من، اینها همه قابلیت لود شدن داره به اشکالی که من بخوام و این باعث میشه که پله های من هم جزء لودیبل فامیلی ها قرار بگیرم. خب اومدیم اینجا یک دری رو گذاشتیم مثلا پاورپوینتمون. من اینکه حالا اینها رو که لودیبل فامیلی هستن ما از کجا میتونیم لود کنیم، چطوری میتونیم به پروژهمون وارد کنیم و چطوری میتونیم اینها رو اختصاص بدیم به اون آیتم هایی که نیاز داریم و الان میخوایم بهتون توضیح بدیم. خب ببینید قبلا هم بهتون گفته بودم شما توی کامپیوترتون که داخل داره به سی برید ما پوشه ای داریم به نام پروگرام دیتا که اگر این پوشه پروگرام دیتا رو بهتون گفته بودم اگر شما ندیدید میتونید از قسمت ویو در حقیقت آیتم هایی که هیدن هستن رو بزنید فعال شه و به این شکل شما میتونید پروگرام دیتا رو ببینید چون یک پوشه هیدن هست یعنی هاید شده. من پروگرام دیتا میرم اتودسک و اینجا رویت 2021 قسمتی داریم پوشه بینان لایبراریز و من تو انگلیسیش واردشم پروفیل های در حقیقت فامیلی هایی که حالت تو حالت انگلیسی بدون امپریال حالت متریک هم تعریف شدن. اینجا از پوشه دارم دورز. شما بیاید داخلش یه سری درهایی هست که برای شما به صورت فامیلی این درها وجود داره و شما میتونید از این درها توی پروژه استفاده کنید یا همینطور مثلا یک سری ستونهای معماری داریم باز شما میتونید از اینها استفاده کنید. اما چطور باید اینها رو لود کنیم؟ خیلی راحته. شما رو تب اینزرت میرید سربرگ اینزرتتون به قسمت پنل لود فامیلی لایبراری میرید و لود فامیلی رو آبجکتش رو کلیک کنید. خودش وارد انگلیش امپریال شد. حالا مثلا من روی انگلیش قرار میگیرم و اینجا دورز رو میزنم. اینجا انواع در رو داره به من نشون میده. انواع درهایی که ساخته شده و من میتونم ازشون استفاده کنم. فامیلیاش وجود داره یا فامیلی که ممکن من خودم تعریف کرده باشم. حالا من فامیلی آماده‌اش رو استفاده میکنم. من یک در رو اینجا روش دبل کلیک کنم لود شه. ببینیم میگه من در که دارم با تمام این ابعاد دارم. با عرض 1 متر و 70 دارم، ارتفاع 2 متر، عرض 1 متر و 70، 2 متر و 35 و الی آخر 1 متر و 80، 2 متر و 10. میگه کدومو میخوای؟ من میتونم همه رو انتخاب کنم بگم همه رو لود کن. اوکی میکنم، همه لود میشه. خب چطوری ازش استفاده میکنم؟ وقتی درم رو ترسیم کردم میتونم بیام توی این درها. الان اگر ببینید اون در با تمام ابعادش این 1 متر و 80 در 2 متر و 10 هم که آخریش بود و 1 متر و 70 و 2 متر که اولیش بود تمام ابعادش برای من لود شده و من میتونم درم رو تغییر بدم و اون دری رو که میخوام رو اینجا لود کنم. الان شما یک در شیشه‌ای رو دارید اینجا میبینید. خب پس الان از لودیبل فامیلی رو متوجه شدید. حالا بریم در مورد ستون یک صحبتی با هم بکنیم. ما می‌خوایم یک ستون معماری رو لود کنیم و بیاریم اینجا ترسیمش کنیم. خیلی دوباره برگردیم تب اینزرت لود فامیلی و در اینجا من به جای درها وارد کالمز میشم. اینجا یکی از این ستون ها رو حالا این ستون که حالا مثلا داره شکلش هم قشنگ‌تر رو انتخاب میکنم، جزئیات بیشتری داره میزنم و اینجا ستون معماریم رو به این شکل قرار میدم. حالا میگه از لول 1 به لول 2 ما به ترسیمشان خیلی کاری نداریم. یک ستون برای من ترسیم شد، لود شد و اون با مشخصاتی که من میخواستم اومد اینجا قرار گرفت. یک لودیبل فامیلی در حقیقت. خب
من مثال درب رو براتون زدم، مثال ستون رو زدم، اما یک صحبتی داریم سر خود لودیبل فامیلی. ببینیم ما گفتم فامیلی همون 3 تا دسته داره. 2 دسته شما بهتون گفتم که سیستم فامیلی رو بهتون گفتم که اینجا تو نوت پدمونم رو نوشید که لودیبل فامیلی رو گفتم. اما خود دسته لودیبل فامیلی رو من میتونم به 3 دسته تقسیم کنم. ببینید همینجوری که اینجا توضیح دادیم، یک دسته داریم مدل لودیبل فامیلی، انوتیشن لودیبل فامیلی که همون سیمبل ها هستن و مس. پس یکی هست مدل لودیبل فامیلی، حالا من این رو کپی بگیرم ازش و بعدی هست annotation loadable family که در حقیقت برای سیمبل ها استفاده میشه، بهتون جلوتر توضیحشو میدم کامل. و دسته بعدی مس یا همون حجم هامون هستن که میبینید جلوتر. این خود لودیبل فامیلی رو من به 3 دسته تقسیم بندی کردم. خب فکر کنم برای اینکه جلسمون زمانی زیاد نشه، این ادامه این جلسه رو، قسمت دومش رو در جلسه بعدی مشاهده بفرمایید. خیلی ممنونم. خدا نگهدار.